خیلی وقتا آدم‌ها فداکاری میکنن برای اینکه کانون گرم خانوادگیشون رو به ظاهر هم که شده حفظ بکنن تا فرزندانشون آسیب نبینن، در صورتی کاملا دارن راه اشتباه رو میرن. چون همه بچه‌ها متوجه رفتارهای سرد و بیمهر شما میشن، تمام اون خشونتی که داره در خانواده شکل میگیره رو متوجه میشن و درک میکنن. این خشونت میتونه از خشونت کلامی باشه، از خشونت عاطفی باشه، از خشونت فیزیکی باشه و یا از اینکه آدم‌ها نسبت به هم بی‌تفاوت هستن. یعنی این فرزند کاملا متوجه میشه که کانون خانوادگیش گرمه یا سرده. به نام خدا، با درود و مهر. رایا کاکاوند هستم، میزبان همیشگی شما در کانال سیاه سفید خاکستری. در اینجا به بررسی متفاوتی از روابط انسانی و اجتماعی بین آدم‌ها میپردازیم. امیدوار هستم که از مطالب لذت ببرید. ما به صورت یک شب در میون و رأس ساعت 9 شب ویدیوها رو برای شما بارگذاری میکنیم. امیدوار هستم که اپیزودهای قبل هم ببینید و از مطالبش استفاده کنید. سپاسگزارم. خب، راجع به این که آدم‌ها درگیر روابط پرخطر میشن و اینکه از سر ناآگاهی یا محدودیت‌هایی که براشون به وجود آوردیم یا آزادی‌های بیش از حدی که در اختیارشون قرار دادیم، طبیعتاً اونها رو به سمت اون ورطه خطرناک هل دادیم بدون اینکه حتی متوجه باشیم. خب طبیعتاً همیشه پسرهای خوب جذب دخترهای شیطون و برعکس، دخترهای خوب جذب پسرهای شیطون میشن. اون هم به این دلیل هستش که اون چیزی رو که در زندگی تجربه نکردن یا اون هیجانی رو که در حقیقت ازش آگاهی ندارن رو میخوان که با این آدم‌ها تجربه بکنن و اون سبک و لایف استایلی رو که تا حالا ندیدن رو با اونها ببینن، ازش لذت ببرن و یک فضای شاد و متفاوتی رو داشته باشن. اما خب همه اینها دارای ریسک ها و خطرهای بسیار زیادیه که اون جوون ما و یا نوجوان ما ازش آگاهی نداره. ممکنه به واسطه این که بخواد درگیر یک رابطه ای بشه که ممکنه خطرزا باشه، مجبور باشه تن به خیلی چیزها بده. برای اینکه با اون آدم باشه مجبور میشه که هر کاری که اون آدم میخواد رو براش انجام بده تا اون موقعیت رو برای خودش حفظ بکنه. خب طبیعتاً اینجور آدم‌ها از اون دسته‌ای هستن که به واسطه شرایطی که دارن و یا جذابیتی که دارن، آدم‌های بیشماری جذب اونها میشن و دورشون جمع میشن. پس این رو باید یادتون باشه که شما تنها نفر زندگی اونها نیستید و ممکنه بعد از مدتی دچار سرشکستگی و دلشکستگی بشید. اما این چیزی که ما انتخابش میکنیم برای اینکه میخوایم اون هیجان رو تجربه بکنیم. خب خیلی وقتا هستش که اون دختر و یا اون پسر به واسطه اینکه با اون آدم باشه باید بهای بسیار زیادی رو پرداخت بکنه و این بها از نظر هم روحی، هم جسمی و هم عاطفی اونها رو درگیر میکنه و اگر بعد از مدتی به شکست منجر بشه لطمه بسیار بزرگی رو به اونها میزنه. یادمون باشه که این دست آدم‌ها همیشه یک جذابیتی دارن که شما رو به سمت خودشون برمیگردونن. یعنی دائما شما با این آدم‌ها در چالش رفت آمد، درگیری و هم زدن و آشتی کردن مجدد هستید و این روند رو برای شما طوری جلو میبرن که شما یک احساس وابستگی خاص نسبت به اون افراد پیدا میکنید، یک وسواس خاص نسبت به اون آدم‌ها پیدا میکنید و هی دوست دارید که دوباره به اون آدم‌ها برگردید. این همون نقطه‌ای هستش که شما ازش دائما آسیب می‌بینید و تا زمانی که خدای نکرده منجر به یک آسیب جدی نشه ازش بیرون نمیاید. خب خطرات بسیار زیادی وجود داره، ممکنه جسم و روح شما رو مورد آسیب قرار بده، اما به واسطه اون شیفتگی و اون شیدایی که در درونتون احساس می‌کنید نمیتونید از اون آدم جدا بشید و اصلا منطقی هم درش وجود نداره. وقتی که شما با یک آدم همیشه درگیر هستید، چالش دارید، به درگیری‌های فیزیکی و یا توهین و تحقیر منجر میشه ولی ازش نمیدونم چرا لذت میبرین و دوباره میخواین به سمت اون آدم‌ها برگردید. این مختص افراد نوجوان و جوان نیست، در بزرگسالان هم همین اتفاق ممکنه هست و ممکنه همچنان وجود داشته باشه.
اما باید این رو در نظر بگیریم که همه ما در روابطی که داریم فارغ از هر چیزی در ابتدا دنبال آرامش و خوشبختی هستیم. یعنی در ابتدای دوستی و یا اون ازدواجی که انجام میدیم همیشه میگن دوران گل و بلبل و دوران ماه عسل و این داستان هاست، ولی آدم ها زود به تلخی حقیقی رابطهشون پی میبرن. چرا؟ چون با عدم شناخت وارد یک رابطه ای میشن که از روی هیجان و روی احساسات بوده، از روی تجربه کردن کارهایی که نکردن بوده و بعد میبینن که این آدم صلاحیت همراهی رو برای شما نداره. خب اگر ازدواج کرده باشید که خب طبیعتاً درگیر مسائل خاص خودش میشید و راه برون رفت از اون بسیار سخت و دشوار میشه. اما اگر یک دوستی معمولی داشته باشید خب طبیعتاً راه گریز بازتر و بیشتری در پیش رو خواهید داشت. باید به این نکته توجه بکنیم که هر انسانی در هر جای زندگیش وقتی که ببینه راهی رو اشتباه رفته باید متوقف بشه و زندگی رو از سر بگیره و راه درست رو برای خودش انتخاب بکنه. از اینکه من در یک رابطه چند ساله با یک نفر هستم و اینکه باید ادامه بدم چون راه زیادی رو باهاش اومدم، این از هیچ منطقی پیروی نمیکنه. چرا؟ چون من اگر یک راهی رو اشتباه رفتم لزومی نداره که بقیه زندگیم رو هم حروم این آدم و این رابطه بکنم. حالا دلایل بسیار مختلفی وجود داره که یک آدم رابطه‌ای رو ترک نمیکنه. در اپیزودهای قبلی مفصل‌تر راجبش صحبت کردم، اما به صورت تیتروار بگم یا بر اساس انتفاعات شخصی یا منفعت مالی و یا وابستگی‌ها و پابستگی‌هایی که در اون زندگی وجود داره، از جمله داشتن فرزند. خیلی وقتا آدم‌ها فداکاری میکنن برای اینکه کانون گرم خانوادگیشون رو به ظاهر هم که شده حفظ بکنن تا فرزندانشون آسیب نبینن، در صورتی که کاملا دارن راه اشتباه رو میرن. چون همه بچه‌ها متوجه رفتارهای سرد و بیمهر شما میشن، تمام اون خشونتی که داره در خانواده شکل میگیره رو متوجه میشن و درک میکنن. این خشونت میتونه از خشونت کلامی باشه، از خشونت عاطفی باشه، از خشونت فیزیکی باشه و یا از اینکه آدم‌ها نسبت به هم بی‌تفاوت هستن. یعنی این فرزند کاملا متوجه میشه که کانون خانوادگیش گرمه یا سرده. وقتی که در این شرایط شما میگید من میخوام زندگی رو برای فرزندانم حفظ بکنم، خب یک عذابی رو هم به خودتون دارین مضاعف میکنید که من تحمل میکنم شرایط رو، ولی برای خودم میخوام دل مشغولی های خودم رو داشته باشم. این حق طبیعی انسانه، چون هر انسانی، حالا خارج از این که من بخوام بگم که این کار درسته یا غلط، اما یک بار زندگی میکنه، یک بار 30 سالگی رو تجربه میکنه، یک بار 40 سالگی رو و غیره. پس طبیعتاً حق حیات رو از خودمون نمیتونیم دریغ بکنیم، اما مجبوریم برای یک هدف بالاتر فداکاری بکنیم. اینکه آدم‌ها درگیر طلاق‌های عاطفی میشن و مرد برای خودش و زن برای خودش یک سبک زندگی متفاوتی رو شروع میکنه، چیز جالبی نیست. ولی خیلی از آدم‌ها این کار رو انجام میدن به واسطه اینکه هم نیازهای خودشون رو برآورده بکنن، هم از اون مسائلی که عرض کردم بهره مند بشن، هم فرزندانشون رو خودشون سرپرستی بکنن. خب این اتفاق داره در جامعه ما خیلی گسترش پیدا میکنه. شاید اگر 10 سال پیش یک کسی جمله طلاق عاطفی رو مطرح میکرد به گوش ما ناآشنا میومد، ولی امروز داره به راحتی در اکثر روابط خانوادگی دیده و شنیده میشه. خب این اتفاق چرا در زندگی ها میفته؟ آدم ها چرا نسبت به هم سرد میشن؟ خب خیلی وقتا میگم با اون بی‌توجهی و بی‌تفاوتی که نسبت به همسرمون داریم یا نسبت به شریک زندگی و پارتنرمون، خودمون شرایطی رو ایجاد میکنیم که اون آدم از ما بریده بشه و وابسته کسی دیگه ای بشه. خب این کاملا یک اتفاق ناخوشاینده، ولی خیلی وقتا هم نمیشه ازش گریزی داشت و ازش عبور کرد. خیلی از آدم‌ها دارن این لایف استایل رو برای خودشون پیشه میگیرن و ازش استفاده میکنن و در این رابطه دارن زندگی میکنن. اما چیزی که در کل موضوع وجود داره اینه که یه موقع‌هایی ادامه یک زندگی ناسالم
اثرات معکوسی رو به روی اون فرزند میگذاره که علاوه بر این که در حقش هیچ لطفی نکردید، آسیب‌های بسیار زیادی رو هم متحمل روح و روانش کردید. خب باید به این توجه بکنیم که همه ما از یک الگوی خاص پیروی میکنیم. وقتی که اگر در روابطمون یک بار خیانت بکنیم، حالا هر جور خیانت، خیانت عاطفی، کلامی، جنسی و جسمی، اون وقتی که طرف مقابل ما رو ممکنه ببخشه، ممکنه نبخشه. این بخشودگی سبب این میشه که اون آدم پاش رو فراتر بذاره و خطای خودش رو تکرار بکنه، چون ایمان داره که شما اون رو مجدد میبخشید. و آدم‌هایی هم که نمیبخشیم باعث میشه که از اونها دلسرد بشیم، فاصله بگیریم و دیگه هرگز اون رابطه عاطفی رو نتونیم به هم متصل بکنیم. خب همه درگیر یک سری مواردی هستیم که در جامعه ما به شکل فضای مجازی ما رو سرگرم میکنه. خب طبیعتاً میبینیم که هر کسی در هر خانواده‌ای یک گوشی موبایل دستشه و داره از موبایل خودش استفاده میکنه و سرگرمی های خودش رو دنبال میکنه. آدم ها با هم دیگه معاشرت نمیکنن، زوجین با هم صحبت نمیکنن و عدم این صحبت کردن ها باعث این میشه که از همدیگه فاصله بگیرن. ببینید ما خیلی وقتا در خیلی از موارد میبینیم که همین که آدم ها سکوت میکنن و یا در مورد ابهامات و سوالات و سوء تفاهم های فکری خودشون با طرف مقابلشون صحبت نمیکنن، این یک آسیب بسیار زیادی رو به اون رابطه میزنه. اگر شما درگیر سوء تفاهمی هستید، پرسجو کنید، صحبت بکنید، شاید طرف مقابلتون توجیه مناسب و دلیل قانع کننده‌ای برای شما بیاره، پس اون مورد حذف میشه و حل میشه. اما اگر همیشه با اون دید شک بخواید به اون آدم نگاه بکنید، در صورتی که ممکنه بسیار هم انسان شریف و وفاداری باشه، اما به واسطه اینکه باهاش صحبت نمی کنید و روشنگری نمی کنید در مسئله، اون وقتی که اینها تلمبار میشه و یک حس نفرت رو در شما به وجود میاره. گاهی وقتا هم آدم‌های خیانتکار همیشه در آستین خودشون چندین و چند دلیل موجه رو برای طرف مقابلشون میارن که تمام اینها از نظر تو سوء تفاهمه، اینها سوء ظن‌های فکری توه و ذهن توه که بیماره و توپ رو توی زمین شما میندازن که شما رو در نهایت محکوم بکنن. خب میگم این سیر اتفاقات رو بچه ها میبینن، میآموزن و فکر میکنن که زندگی همینه. یعنی اونها هم به این روش تربیتی نادرست خو میگیرن. خب پس باید چی کار بکنیم؟ باید سعی بکنیم که حداقل یک تایمی از شبانه روز رو برای خانوادهمون وقت بگذاریم، با هم معاشرت بکنیم، با هم صحبت بکنیم. درسته که همه ما درگیر مسائل اقتصادی، اجتماعی و عاطفی هستیم، اما دلیل بر این نمیشه که بخوایم فشارهای خودمون رو به سمت دیگه خانواده تحمیل بکنیم و یا با اونها پرخاشگرانه برخورد بکنیم یا اونها رو در نظر نگیریم و فقط خودمون رو محق بدونیم که من مشکلات بسیار زیادی دارم، پس همه شما باید من رو درک بکنید. میگم زمانی برای گفتگوی شخصی و خانوادگی ایجاد بکنید تا اون فرزندانم از این نعمت گرم خانوادگی بهره مند بشن، درک متقابلی نسبت به نوع رابطه خانوادگی داشته باشن و اینکه بتونن از این شرایط به بهترین شکل استفاده کنن برای ارتباطاتی که خودشون در آینده میخوان شروع بکنن. یک اتفاقی که قدیم‌ها در همه جا وجود داشت و امروز نیست، این بودش که آدم‌ها برای هم نامه می‌نوشتن، پیام‌های متنی می‌نوشتن، حالا روی میز می‌ذاشتن، روی یخچال می‌چسبوندن. اگر از همدیگه دور بودن که خب برای هم نامه‌نگاری می‌کردن و ابراز احساساتشون رو به رشته تحریر در می‌آوردن. از بیانش لذت می‌بردن و از خواندنش لذت. اما متاسفانه امروز ما خودمون رو محدود کردیم به ایموجی، یعنی در تمامی اون صحبت عاشقانه‌ای که طرف مقابلمون داره انجام میده یا داره ابراز علاقه میکنه یا داره گله‌مندی میکنه از کمی‌ها و کاستی‌های رابطه، ما با یک پیام کوتاه یا نهایتاً یه استیکر جواب اون رو میدیم که نه اون متوجه میشه که شما منظورش رو فهمیدید یا نه
و اینکه اصلا خودتون هم متوجه نمیشید که چرا همچین ریاکتی نسبت به اون پیام داشتید. خب طبیعتاً وقتی پیام ها کوتاه میشه، جواب های کوتاه هم داره. وقتی که این گفتگو از دایره محوریت اصلی خودش خارج بشه، اون وقتی که دیگه هیچ معنا و مفهومی نداره. آدم ها با هم کم صحبت میکنن، مشکلاتشون و خواسته هاشون رو نمیتونن به هم منتقل بکنن، نمیتونن راهکاری برای اون به وجود بیارن و حلش بکنن. پس در شرایط این چنینی اون زندگی منجر به شکست میشه. در نهایت و جمع‌بندی اگر بخوام یه نکته رو خدمتتون عرض بکنم که همه الگوها به خود ما برمیگرده. اگر ما شرایط زندگیمون رو بخوایم به یک شکلی جلو ببریم که همیشه طرف مقابلمون رو مقصر روابطمون بدونیم، باید این رو یادمون باشه که اکثر این اتفاقات رو خودمون رقم زدیم. یعنی با نادیده گرفتن، با کم لطفی کردن، با کم ابراز بیان احساسات کردن، با کم عشق ورزیدن و خیلی چیزهای دیگه شرایطی رو برای پارتنرمون به وجود میاریم که اون آدم از ما زده بشه، بریده بشه و جذب یک رابطه دیگه بشه. پس هرگز نمیتونیم ما دیگران رو مقصر اتفاقاتی که در زندگیمون میفته بدونیم، چون 99% مشکل از خود ماست. در ترتیب امیدوار هستم که پیج رو همچنان دنبال بکنید و از مطالب لذت ببرید و اون رو با دوستانتون اشتراک بگذارید. اگر سوالی داشته باشید خوشحال میشم در قسمت کامنت ها پاسخگوی شما باشم. آیدی تلگرامم رو در زیر همین ویدیو برای شما میگذارم. اگر نیاز به صحبت و مشاوره داشتید خوشحال میشم که در خدمتتون باشم. شاد و پاینده و پیروز باشید.